بازدید رئیس جمهور از راهگذر ترانزیتی شمال غرب کشور، مسیری مواصلاتی به طول 107 کیلومتر که به صورت ریلی و جاده‌ای شرق به غرب آسیا را از خاک ایران به هم متصل می‌کند. از آذربایجان شروع میشه در مرز کلاله و بعد از اون به موازات مرز جمهوری ارمنستان ادامه پیدا میکنه و در جمهوری نخجوان خارج میشه. مسیری که آن را ارس نام گذاشتند که به حال منطقه یه مقدار منطقه پیچیده، ارتباطات یه مقداری برقراری ارتباطات سخت است و ما منتظریم که انشاءالله گروه‌های امدادی